با آموزش انتشار اپلیکیشن در مارکت کاوه بازار در خدمت شما هستم. همونطور که میدونید برای انتشار اپلیکیشن توی بازار شما باید ثبت نام کنید، حالا با گوگل یا با ایمیل شخصیتون. بعد از ثبت نام یه سری از اطلاعات کاملی مثل نام خانوادگی، محل تولد، نام پدر، تاریخ تولد و یه اسکن از کارت ملیتون میخواد. بعد میتونید وارد بشید و برنامه‌تون منتشر کنید. احراز هویت خاصی نمیخواد، ولی باید اطلاعاتتون و اطلاعات کارت بانکیتون که مبلغ برداشت میزنی یکی باشه. خب برای شروع کار من ایمیل و پسوردم رو وارد میکنم و وارد میشم. اگه بخواید میتونم یه آموزش مجزا براتون بسازم که راهنمای انتشار یا بهتر بگم راهنمای عضویت و احراز هویت مارکت بازار هستش. اول اینکه ساختار کلی سایت بهتون یه معرفی بکنم. بخش بالا که بخش مربوط به ورود و خروج هستش، زبانتون میتونید انتخاب کنید، چینی و انگلیسی. اعلامیه های سایت هستش که یه سری مثال مثلا تغییر تارگت API، آشنایی با سرویس های بازار، افزایش نرخ تبدیل و مواردی از این قبیل بهتون یاد. بخش برنامه های پنهان، یه سری از برنامه ها و ما پکیج بسته ها رو شما ممکنه بارگذاری کنید و بعد یه سری ایراد ساختاری داشته باشه یا به هر دلیلی دیگه نمیخواید اون برنامه رو ادامه بدید، اونا رو غیر فعال میکنید و در بخش برنامه های پنهان قرار میدید. خب بخش بعدی بخش مربوط به سربرگ سنتور برنامه ها، بخش امور مالی شامل تصفیه حساب ها، یعنی اون مبالغی که بهتون کافی وارد شده که این پنل من کلا 1800 تومن حالا واردی داشته، واردی زیادی نداشته. گزارش های فروش هستش که به صورت فایل بهتون میده. نمودار فروش برنامه هستش. تبلیغات، بخش تبلیغات باید این رو من تایید کنم چون من از این پنل خیلی وقت استفاده نکردم. بخش افزایش اعتبار میدید. البته اعتبار با اون بخش تصفیه مالی فرق داره، نمیتونی شارژ اون رو به این اعتبار بدید. خب بخش کمپین ها رو ما داریم که شما برای خودتون تبلیغات برای اپلیکیشن هاتون در جستجوی بازار انجام میدید. بخش ابزار پیشنهاد کلیدواژه و مواردی از این قبیل که میتونید خودتونم تست کنید. خب بخش تنظیمات رو داریم که شما در بخش وضعیت اشتراک باید سالانه 40,000 تومان بابت عضویت و استفاده از خدمات بازار بپردازید. اطلاعات ناشر رو داریم. قرارداد که باید اونا رو بخونید و یاد بگیرید. داره قرارداد رو حتما بخونید، شاید به هر دلیلی با ساختار برنامه شما مناسب نباشه از انتشار توی بازار منصرف بشید، که البته من توصیه میکنم حتما برنامه رو یک بار برای بازار بفرستید و با پشتیبانیشون صحبت کنید. بخش کارپردازان هست. شما میتونید افرادی که اکانت توی بازار دارن به بخش پنل بازارتون دسترسی کنید. بخش عناوین توسعه دهنده رو داریم که قبلا یه دونه بود، اخیرا میتونید چند عنوان اضافه کنید. دیجیتال مثلا یه عنوان جدیدی اضافه میکنم. حالا این چون توی پنل من انتخاب شده من نتونستم کامل این نصف رو وارد کنم. خب بماند حالا تغییر رمز که خودتون بهتر میدونید. بخش API توسعه دهنده هامون هستش که اینا مربوط به پنل های قدیمی منه، میتونید حذف و از اینجا با این طریق اضافه کنید. و در آخر هم بخش مربوط به پشتیبانیتون هستش که هر سوال ایراد اشکالی داشتید میتونید از طریق تیکت یا تماس تلفنی مستقیم با بازار در میون بذارید. خب برمیگردم بخش اصلی، بخش برنامه ها. برنامه جدید رو میزنم، یه برنامه و یه فایل APK من درگ اند دراپ میکنم. میتونید
درگ کنید و برنامه‌تون می‌بینید که آپلود داره میشه. خب برنامه من آپلود شد با این جزئیات. مرحله بعد رو میزنم، انتخاب عنوان توسعه دهندگان، اپلیکیشن ساز آنلاین ورودی. بعد میام محتوای خصوصم اپلیکیشن و یه خبری رو کتاب ها و مطبوعات میذارم. این دو بخش متد قیمت گذاری رو از یاد نبرید. اگه شما برنامه‌ای دارید که صرفا میخواید یک بار هزینه بگیرید، یعنی شخص مثلا 5 تومن، 10 تومن، 50 تومن، 100 تومن، 500 تومن هزینه وارد کنه و برنامه شما خریداری کنه و برنامه کلا براش رایگان باشه، پرداخت هزینه قبل دانلود انتخاب کنید. نه، اگه بخوای برنامه رایگان باشه و یه سری از امکانات داخل برنامه پولی باشه، ممکنه یه آموزشی پولی باشه، یه ویدیوی پولی باشه، یا یه کالای فیزیکی بخواد ازتون بخره، من کاملا رایگان و پرداخت در برنامه ای رو انتخاب میکنم. خب نام برنامه من هستش آذربایجان خبر. نام توضیحات کوتاه وارسینه که توی جمله برنامه‌تون توضیح بدید. رسانه تخصصی تبریز و آذربایجان. این توضیحات فارسی معمولا من به این شکل نویسم، دیگه سلیقه خودم رو بهتون میدم، شما مگه دوست داشتید استفاده کنید. اول یه خط توضیح کوتاه در مورد کارکرد برنامه‌تون بنویسید. اپلیکیشن مثلا نویسم تخصصی اخبار و رویدادهای فرهنگی، سیاسی و اقتصادی. خوب بسید. بعد ویژگی خاص برنامه رو بنویسید. بخش اخبار کوتاه داره، اخبار ورزشی داره، بخش صدای مردم، هواشناسی و مبالغه. در آخر اگه دسترسی خاصی داره برنامه که مثلا دسترسی به موقعیت مکانی یا مواردی از این قبیل، همین رو وارد کنید. نیاز به دسترسی به موقعیت مکانی برای پیدا کردن مثال بیمارستان ها داره. خب این یه قابلیت خاصی، یا مثلا میگم توی تلگرام های غیر رسمی یا توی برنامه هایی که مربوط به مثلا میگم تلگرام یا اینستاگرام رو می‌نویسه نیاز به دسترسی به اکانت تلگرام شما نداره. خب این یه ویژگی مثبتیه. به کاربر میگم که نگران نباش، نیاز به دسترسی به مکان اطلاعات شما نداره. این بستگی به خودتون داره. اول یه دو خط توضیح در مورد برنامه، بعد ویژگی‌های برجسته به امکانات برجسته برنامه، در آخر هم بخش دسترسی. باز در این دکمه ها میتونید متن‌ها و محتوای انگلیسی رو برنامه‌تون رو خب تلفن تماس که من شماره پشتیبانی خودمون رو میزنم، ایمیل پشتیبانیمون رو وارد میکنم، وبسایت برنامه رو وارد میکنم. این یه چیزای روتین هستش. تو هر بخش هم میتونید نسخه انگلیسی رو وارد. آیکون برنامه رو من درگ اند دراپ میکنم. صرفا یه آیکونی ساختم که دوستان استفاده کنن. اسکرین شات، حالا من یه سری اسکرین شات از یه سری برنامه‌های دیگه است آپلود میکنم، صرفا برای آموزشه، نه استفاده داخل خود برنامه. اینا اسکرین شات میدونید دیگه. اسکرین شات چیه؟ یه سری عکس از محتوای برنامه. چرا من این عکس‌ها رو انتخاب کردم؟ چون به بهترین شکل داره بهتون معرفی میکنه. میگه آقا استعلام سریع جرایم رانندگی، بخش جرایم رانندگی رو برات آورده، بعد بالا عنوان نوشته که چه قابلیت‌هایی داره. این همون قابلیت‌هایی است که توی بخش توضیحات برنامه وارد کرده. این همونه. بعد مثال میگم
پیگیری گوگل داره و موارد و کلی خدمات مرتبط با خودرو. ببینید همه خدمات مرتبط با خودرو داره توی اسکرین شات نشون میده. بالا عنوانش نوشته اسکرین شات پروموشن، مربوط به صفحه اصلی بازار هستش. یعنی توی بازار که یه سری از دسته‌بندی‌ها و برنامه‌ها رو میخواد معرفی کنه به عنوان یه برنامه خاص و کاربردی، میگه با اسکرین شات پروموشن رو بذار، اگه بازار پروموتت کرد بتونی استفاده کنی. من اینو میذارم، شما بستگی به خودتون داره که اینو قرار بدید که البته فایل منم قبول نکنید، سایزتون کاملا استاندارد باشه. ویدیوی آموزشی یا معرفی برنامه فقط میتونید از آپارات قرار بدید. خب این ویدیو رو میتونید تو آپارات آپلود کنید و داخل این بخش قرار بدید. من در حال بعد میزنم، یک بار دیگه اطلاعات برنامه رو به هم نشون میده. اگه خواستم انتشار خودکار رو بزنم، بعد تایید برنامه رو مستقیم منتشر میکنم، ولی نه اگر انتشار دستی رو بزنم بعد تایید برنامه رو منتشر نمیکنه، نگه میداره برنامه رو تا من هر وقت خواستم منتشر کنم، یک روز که 2 روز دیگه. ولی توجه داشته باشید برنامه بیشتر از 30 روز نمیتونه در آماده انتشار باشه. یه سری اطلاعات در مورد نحوه انتشار برنامه، تاییدیه ناشر، تاییدیه سایت و مواردی از این قبیل رو بهتون نشون میده. من متوجه شدم و میزنم اینجا. حتما بیاید بنویسید که من می‌نویسم نیاز مثلا میگم تو وقتی من یه حرف خبریه مثل می‌نویسم نیاز به دسترسی به اطلاعات کاربر ندارد. خب مثلا اگه برنامه رو من دارم آپدیت میکنم، مثلا می‌نویسم بخش گرافیک برنامه تغییرات کلی داشته. خب یا یه تغییر خاصی می‌نویسم نیاز به دسترسی به موقعیت مکانی کاربر برای مثال فلان بخش است. خب و مواردی از این قبیل. یا یه فایلی که میخوام در مورد مستندات و ساختار برنامه رو قرار بدم، اینجا قرار میدم و درخواست انتشار برنامه رو میزنم. بعد از دادن درخواست انتشار برنامه بین 5 تا 7 روز کاری طول میکشه که معمولا خیلی سریعتر از این زمان بهتون جواب میده. ولی یعنی اون 5 روز طول زمان بردن در اصل نمیبره، ولی در حالت کلی بهتون میگن که 5 روز زمان میبره. الان میبینید اینجا بررسی نهایی قبل انتشار برنامه با مطابقت اضافه شد. بعد اضافه کردنم میتونید اطلاعات برنامه‌تون رو از همینجا دوباره ویرایش کنید به همین راحتی. خب بخش تراکنش که خریدهای در برنامه‌ای رو نشون میده. پرداخت در برنامه‌ای رهانشی همون نسخه جدیده، نسخه های برنامه. تراکنش ها مربوط به بخش خریدتونه. پرداخت در برنامه محصولاتتونه. مثلا من محصولی دارم که یه فایل برنامه میخوام بخرم، می‌نویسم مثلا فایل مثال هواشناسی، هوا 20,000 یعنی هوا محصول هواشناسی. این بخش اینجوری مثلا کامل نمی‌کنم می‌نویسم مثلا 20,000 تومان. اینجا سهم بازار و مالیات رو می‌نویسه، افزودن محصول اینو ازتون کم می‌کنه. خب من یه محصول جدید رو تو بخش پرداخت در برنامه اضافه کردم. کلید RSA هم اگر تو پرداخت در برنامه این تنظیمات رو بزنید براتون نمایش میده. بخش نظرات رو داریم، میتونید از اینجا به نظرات کار